بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. ما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جان شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته به بعض امور در مورد باطل کردن مکائد شیطان و کیدهای شیطان و دسیسه های شیطان گفتیم که برای اینکه خود رو از شر فتنه های شیطان خود رو حفظ بکنیم، باید ما کارهایی انجام بدیم که این کارها باعث میشه که شیطان نتواند بر ما تأثیری بذاره. یکی از این کارها وضو گرفتن قبل از خوابیدن است. حتما قبل از خوابیدن وضو بگیرید، همانند وضویی که برای نماز میگیرید. و در حدیث هم آمده که پیامبر صلی الله علیه و آله به برای ابن عازب امر کردند که وقتی خواستی بخوابی وضو بگیر، همانند وضو برای نماز گرفتن. و دوم، خواندن نماز وتر قبل از خوابیدن. انسان نماز وترش رو بخونه تا اینکه باعث بشه این خواندن نماز مانع اذیت و آزار جنیان بشه. سوم اینه که دو دست خود رو جمع میکنی و قبل از خوابیدن و در اون معوذات میخونیم، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس، هر کدوم 3 بار، و با خواندن هر بار که این سوره ها رو میخونیم در دستهای خود فوت میکنیم اینطوری، و بعد تمام جسم خود رو از سر گرفته شروع میکنیم و تمام جسم تا جایی که در توان داری دست میکشیم و این در حدیث ثابت شده و آمده. چهارم، خواندن 2 آیه از آخر سوره بقره. 2 آیه آخر سوره بقره هر شب ما بخوانیم. و در حدیث ابی مسعود انصاری اومده که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند: الآیتان من آخر سورة البقرة من قرأهما في لیلة کفتا. الآیتان من آخر سورة البقرة من قرأهما في لیلة کفتا. یعنی 2 آیه از آخر سوره بقره هر کس که اون رو در شب بخواند خداوند او رو کفایت میکند. کفتا یعنی کفایت او میکند. حالا بعضی از علما میگن که امام نووی میگه که کفتا یعنی کفایت از قیام اللیل میکنه، بعضی میگن کفایت از شیطان میکنه، بعضی میگن که کفایت از آفات و بلاها میکنه، و بعضی میگن که احتمال همه اینها داره. کفتا یعنی کفایت او میکنه. و ابن قیم رحمت الله علیه میگه که قول صحیح اینه که خداوند او رو از شر اون چه که او رو اذیت و آزار میده کفایت میکنه. یعنی هیچ چیزی دیگه نمیتونه به او اذیت و آزار برسونه. پنجم، خواندن سوره ای از قرآن کریم. امام احمد رحمت الله علیه و امام ترمذی از شداد بن اوس روایت کردند که میگه که ما من امرئ مسلم یأخذ مضجعه فیقرأ سوره من کتاب الله لبعث الله ملکا یحفظ من کل شیء یؤذیه حتی یهب. میگه هیچ انسان مسلمانی نیست که وقتی میخواد بخوابه سوره ای از کتاب خدا رو بخونه مگر اینکه خداوند فرشته ای رو میفرستد که او رو حفظ بکنه از شر اون چی که او رو اذیت و آزار بکنه تا وقتی که از خواب بیدار بشه. پس خواندن قرآن کریم یا سوره از قرآن کریم باعث حفظ میشه و باعث میشه که خداوند شما رو حفظ بکنه. ششم، خواندن آیت الکرسی با تدبر و تأنی. و خواندن آیت الکرسی شما را از شر شیاطین حفظ میکند تا صبح. یعنی از شب که خوابیدید و خوندید
خداوند شما را حفظ میکند تا صبح کنید. و این ثابت هست، در صحیح امام بخاری اومده از حدیث ابی هریره و در ترمذی هم از حدیث ابی ایوب و در ابن حبان هم از حدیث ابی بن کعب. یعنی این حدیث متواتر هست. انسانی که شب هنگام قبل از خوابیدن آیت الکرسی بخواند در حفظ خداوند هست و خداوند او رو از شر شیاطین حفظ می کند تا صبح. هفتم، تسبیح گفتن و تحمید گفتن و تکبیر گفتن. یعنی انسان 33 بار سبحان الله بگه، 33 بار الحمدلله بگه و 34 بار الله اکبر بگه. و این هم در صحیحین ثابت است از حدیث علی، امام علی رضی الله عنه، که انسان قبل از خوابیدن اگر 33 بار سبحان الله بگه، 33 بار الحمدلله بگه و 34 بار الله اکبر بگه، خداوند او رو حفظ میکنه از شر شیاطین. هشتم، دست راستتو زیر گونه راست میزنی و بر طرف راست میخوابی و این دعا را میخونی: بسمك ربی وضعت جنبی و بك ارفعه ان امسكت نفسی فارحمها و ان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین. این دعا بسیار مهمه، دعای هنگام خوابیدن و به طرف راست خوابیدن و بر پهلوی راست خوابیدن. یعنی شما این دست راست است، این گونه راست اینطوری میذاری و به طرف راست میخوابی و وقتی که میخوابی این دعا را میخونی: بسمك ربی وضعت جنبی و بك ارفعه ان امسكت نفسی فارحمها و ان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین. یعنی به نام تو ای پروردگار من جنب خود رو میذارم. وضعت جنبی یعنی مقصود خوابیدنه. و بک ارفع و به نام تو بلندش میکنم. یعنی طرف خود رو با اسم تو بر روی زمین میذارم و با نام تو هم بلندش میکنم. این امسکت نفسی فارحمها، اگر جان مرا گرفتی پس به او رحم کن. یعنی اگر در خواب بودم و مرا میراندی و قبض روحم کردی به من رحم کن. و این ارسلتها، اما اگر دوباره جان تازه‌ای در من دمیدی و من بیدار شدم از خواب، فاحفظها، مرا حفظ کن، بما تحفظ به عبادك الصالحین، به اون چی که بندگان صالحت را حفظ میکنی. چه دعای بسیار زیبایی است. این دعا را ما باید همه حفظ بکنیم. بسمك ربی وضعت جنبی و بك ارفعه ان امسكت نفسی فارحمها و ان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین. این دعا را میخونیم. نهم اینه که انسان بگه بسم الله وضعت جنبی. این دعای دیگری هم هست، اینطوری میشه خون: بسم الله وضعت جنبی اللهم اغفر لی ذنبی واخسأ شیطانی وفك رهانی واجعلنی فی الندى الاعلی. میگه به نام پروردگار جنب خود رو میذارم. بار الها گناهان مرا بیامرز، شیطان مرا سرفکنده کن و فک رهانی
و مرا آزاد گردان و جعلنی فی الندى الاعلی و مرا در بهشت اعلی یا بهشت برین قرار بده. فی الندى الاعلی. دهم اینه که انسان یاد خدا بکنه تا اینکه خواب بر او غلبه کنه و بخوابه. جابر رضی الله عنه روایت میکنه که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا اوى الانسان الى فراشه ابتدره ملك و شیطان فيقول الملك اختم بخير ويقول الشيطان اختم بشر فإذا ذكر الله حتى يغلبه يعني النوم طرد الملك الشيطان وبات يكلأه أي يحرسه فإن استيقظ ابتدره ملك وشيطان فيقول الملك افتح بخير ويقول الشيطان افتح بشر فإن قال الحمد لله الذي أحيا نفسي بعد موتها ولم يمتها في منامها الحمد لله الذي يمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى الحمد لله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا ما أمسكهما من أحد من بعده الحمد لله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه طرد الملك الشيطان وظل يكلأه. این دعای آخر و این کاری که در آخر انجام میده، حدیثی که جابر روایت کرده، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که هرگاه انسان رفت برای خوابیدن و در فراش و در رخت خوابش خوابید، میگه ابتدره ملک و شیطان، میگه یک ملک، یک فرشته میاد و شیطانی. ملک یا فرشته میگه اختم بخیر، یعنی با خیر خاتمه بده، و شیطان میگه با شر به پایان ببر. اگر اون شخص ذکر خدا بکنه، این هنگامی که خوابیده ذکر خدا بکنه، حتی یغلبه، یعنی تا اینکه خوابش ببره، طرد الملک الشیطان، طرد الملک الشیطان، میگه اون فرشته شیطان رو طرد میکنه و بات یکلأ، و شب تا صبح از او نگهبانی میکنه. فإن استيقظ، باز اگر وقتی که از خواب بیدار شد دوباره یک فرشته و یک شیطان میان بالای سرش و فرشته میگه که با خیر شروع کن و شیطان میگه که با شر شروع کن. اگر اون انسان میگه که الحمدلله الذی احیا نفسی بعد موتها، اگر اون شخص بگه که حمد و ستایش پروردگاری که نفس مرا زنده کرد بعد از اینکه اون رو میرانده بود و در خواب جان مرا نگرفت، حمد و سپاس خدایی که یمسک التی قضى علیه الموت و یرسل الاخرى، میگیرد اون کسی که بر او حکم مرگ کرده، انسانی که میمیرد، و یرسل الاخرى، دوباره او رو زنده میکنه، الی اجل مسمى، تا وقت معینی، و حمد و ستایش خدایی که آسمان و زمین رو نگه میداره تا اینکه از بین نروند، و اگر از بین رفتنم جز او کسی نمیتونه نگهش داره. حمد و ستایش خداوندی که آسمان رو نگه داشته تا اینکه بر زمین فرود نیاد مگر به امر او. میگه اینجاست که اون فرشته شیطان رو طرد میکنه و طول روز
از او محافظت و نگهبانی میکنه. پس دقت کنید، این اموری است که بسیار در زندگی روزمره انسان تأثیر داره. این دعاها و این کارهایی که ذکر شد باعث میشه که انسان طول روزش موفق و مؤید باشه و خداوند انسان رو از شر شیاطین حفظ بکنه. انسان مؤمن وقتی که تقوا داشته باشه، خدا ترس باشه، شیطان نمیتونه بر او تسلط پیدا بکنه و هر اونچه که ایمان انسان بیشتر باشه، تقوای انسان بیشتر باشه، شیطان ذلیل و خوارتر خواهد گشت. پس ما باید دقت بکنیم، ایمان خود رو تقویت کنیم تا اینکه شیطان نتونه بر او تسلط پیدا بکنه. در حدیث صحیح ما داریم که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که ان المؤمن لینصی شیطانه کما ینصی احدکم بعیره فی السفر. میگه که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که ان المؤمن لینصی شیطانه، به درستی که انسان مؤمن لینصی شیطانه یعنی جلو سرشو میگیره. مقصود اینه که بر او چیره میشه، پیروز میشه و او رو شکست میده. کما ینصی احدکم بعیره فی السفر، همانند یکی از شما که هنگام سفر شترش فرار میکنه و او رو میگیره و بر او چیره میشه. یعنی وقتی که انسان این قدر ایمانش و تقواش زیاد باشه، میتونه راحت شیطانش رو شکست بده و این شیطان سرافکنده بشه و هرگز نتونه بر او چیره بشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بتونیم بر شیطان خودمون پیروز بشیم و نفس اماره خودمون رو کنترل بکنیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.